امروز ساکنان کشور ما افتخار دارند که صاحب وطن و دولت صاحب اختیار می باشند. کنستیتوسیای جوابگوی به آرزوهای مردمی دارند و در فضای صلح و آرامی، ثبات کامل سیاسی و وحدت ملی زندگی می کنند. اهمیت تاریخی کنستیتوسیا پیش از همه در آن ifade می‌یابد که این سند سرنوشت‌ساز برای تامین صلح و ثبات و وحدت ملی زمینه گذاشت و عامل اساسی کفالت استواری حیات سیاسی جامعه تاجیکستان گردید. همزمان کنستیتوسیای ما خصوصیت ملی دارد، زیرا آن با اراده مردم سربلند تاجیک قبول گردیده در این حجت مهم حقوقی و سیاسی سنت‌های تاریخی دولتداری و غایه‌های انسان دوستانه خلق فرهنگ سالار تاجیک انعکاس یافتند. بنیاد دولت حقوق بنیاد هر یکی ما را وظیفه‌دار می‌سازد که رعایت حتمی قانون پیش از همه معیارهای کنستیتوسیای دولتمان را تامین نماییم. زیرا رعایت و اجرای قانون یعنی ولایت قانون شرط مهمترین اعمار جامعه نوین به شمار می‌رود. کنستیتوسیا که می‌توان آن را شناسنامه دولت و بختنامه ملت نامید، باری نخست تاجیکستان را به جهانیان چون دولتی صاحب اختیار، دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی معرفی نمود. زبان تاجیکی را همچون زبان دولتی اعلان و رمزهای دولتی مملکت را معین کرد. حقوق و آزادی انسان و شهروند را، ارزش عالی و خلق را بیانگر صاحب اختیاری و سرچشمه یگانه حاکمیت دولتی اعتراف نمود. کنستیتوسیا همچون مهمترین عامل تامین استقلال ملی و یکپارچگی کشور، تغییرناپذیر بودن شکل اداره جمهوری، تمامیت ارضی، ماهیت دموکراتی، حقوق بنیادی، دنیوی و اجتماعی دولت را کفالت داده، خلق تاجیکستان را سرچشمه یگانه حاکمیت دولتی اعتراف نمود.